هر کدوم از ما آدم‌ها وقتی که به این دنیا اومدیم بی هدف نبوده. هر کدوم از ما برای یه کاری اومدیم. الهام سلطانی هستم، متولد سال 67 و ساکن گرمسار. فرزند بزرگ خانواده، دختر اول و یه برادر که 4 سال از خودم کوچیک‌تره دارم. تقریبا میتونم بگم که توی خانواده بزرگ شدم که مملو از عشق بود برای من. اینطور نبوده که مثلا بخوام سرکوب بشم یا بخوام تحقیر بشم و این باعث شد که کودکی خیلی خوبی داشته باشم. علاقم به سمت کامپیوتر بود. اون کارم درسشو خوندم، ادامه دادم، کار میکردم و دوستش داشتم. گرافیست بودم. تو رشته های ما سن ازدواج همون 18-19 بود. یعنی تو یک کلاس 20 نفری شاید 15-16 نفر تو همون سن ازدواج کردن. یه جوری به ما تلقین میشد که خب شما درس میخونید و بعد از درس خوندن قرار نیست کار کنید بیشتر از این بالا و مرحله بعدیش ازدواجه. ازدواج خود من هم یه ازدواج کاملا سنتی بدون هیچ آشنایی. من 18 سالم بود، اونم 19 سالش بود. من متولد 67 بودم، متولد 66 بود. سن زیادی هم نداشت. ما اولین باری که همدیگر رو دیدیم توی اتاق خونه ما بود که اومده بودن خواستگاری و بعد از چند جلسه از من خواستن که دیگه بالاخره باشون صحبت کنم. یه سوالی بود الان دیگه خیلی خاطرم نیست. فکر می‌کنم گفتن که حالا مثلا دوست دارین چه جوری باشه و اینا. من یادمه که بهش گفتم که من هیچی تو زندگی نمیخوام به غیر از آرامش. اخلاقامون خیلی با هم فرق داشت. من یه آدمی بودم که برای تخلیه انرژی منفیم احتیاج داشتم به اینکه وارد طبیعت بشم. هنوز هم همینطورم، اون زمانم همینطور بودم. ولی اون آدم اصلا اینجوری نبود. اون آدم تفریح و مثلا رفتن خونه دوستاشو قلیون کشیدن و اینجور چیزا میدیدن. این باعث میشد که خب یا اون همش به خاطر اینکه با من بخواد جایی بیاد مشکل داشت و من اصلا با اون محیطی که اون دوست داشت کنار نمی اومدم، چون نه تنها انرژی منفیم تخلیه نمیشد که انرژی بدی هم میگرفتم. اصلا دوست نداشتم محیطشونو. این تفاوت‌ها طی گذر زمان باعث شد که ما بعد از چند سال به شدت از هم دیگه دور بشیم و کاملا جدا از هم زندگی کنیم. و زندگی ما، خب من که اون زمان شرایط این رو نداشتم که تنها بخوام کاری رو انجام، تنها برم بیرون، تنها سفر کنم، بهم اجازه داده نمیشد. من حبس شدم توی خونه و اون کاری که دوست داشت انجام میدم. کاملا ناخواسته بود و من 21 سالگی من پسرمو باردار بودم. از خانواده‌ام خواهش کردم که کمکم کنن، چون تواناییشو نداشتم که اون زمان بخوام واقعا مادر بشم، نه از لحاظ فکری نه از لحاظ عقلانی. خب کمکم نکردن و با یه حرفای مسخره‌ای مثل اینکه گناهه و از این حرفا بچه به دنیا اومد. تقریبا من از همون موقعی که باردار شدم و بچه به دنیا اومد مدام جرقه‌های طلاق تو ذهنم بود. مدام فکر می‌کردم ولی در حد همون فکر بود، چون که اینقدر خانواده من نسبت به این قضیه جبهه داشتن نمیتونستم اصلا به زبون بیارم. مخصوصا که حالا اون اوایل 4-5 سال اول خب
خیلی بهتر بود، مخفی تر بود کارهاش، هنوز مشخص نشده بود که داره چی کار میکنه. شروع کردم به کنکاش کردن که داره چه اتفاقی میفته، چه خبره. و بعد از اون متوجه شدم که خب تمام این سالها، چه همون زمانی که باردار بودم، چه زمانی که بچه‌م به دنیا اومده بود، چه 5 سال قبلش، همه این سالها داشته خیانت میکرده و دیگه جوری شده بود که داشت علنی میشد دیگه. یعنی کاملا میخواست اینو ثابت کنه که خب من این کار انجام میدم، تو باید تحمل کنی. آخر بود، یه سال فکر کنم قبل از جداییمون بود که من کاملا دیگه تصمیم گرفته بودم که جدا بشم. رفتم خونه پدر مادرم. بعد از 1 هفته به اصرار خودش دوباره خانواده‌اش اومدن که صحبت کنن ببینن قضیه چیه. یادمه خب پدرش که فوت کرده بود، مادرش بود و دامادشون برگشت بهش گفت که خب اگر خانومت ایرادی داره چرا نمیگی؟ مشکلت چیه با این زن؟ و من سالها با خودم این فکر رو میکردم واقعا که شاید ایراد از منه. یعنی انقدر این فکر رو با خودم کرده بودم که داشت روی روانم تاثیر میذاشت، میدونید. یعنی اون اعتماد به نفسی که تمام بچگی و نوجوانیم داشتم از بین رفته بود و من واقعا فکر میکردم که خب حتما من یه ایراد بدی دارم که همسرم مثلا دیگرانو به من ترجیح میده و با من اینطوری رفتار میکنه. اون آخرین اتفاقی چی بود؟ ببین این 1 سال قبل از جداییمون تعهد داده بود که دیگه اعتیادو بذاره کنار، رابطه‌اش با خانوما رو بذاره کنار و برگرده سر شغل سابقش. یعنی توی شرکت هم کار میکرد، قرار بود که برگرده اونجا. خب اعتیادو که رفت کمپ و برگشت و 1 ماه بعد دوباره شروع کرد شغلش. هم شرکت رو 6 ماه بعد دوباره ول کرد و ارتباطش با خانوم ها هم تقریبا میگم یه چند ماه قبل از طلاقمون دوباره من متوجه شدم که داره یه ارتباطی داره با خانومی که یه خانم متأهلم بود. اون روز با بحثمون دعوا که بالا گرفت، من تمام وسایل خونه رو خورد کردم. یعنی من بودم که ظرفا رو ریختم وسط، من بودم که تلویزیون رو پرت کردم و وقتی که همه چیز آروم شد به خودم گفتم که الهام ببین به کجا رسیدی و داری چی کار میکنی؟ آدمی که این همه آروم بود، این همه صبور بود و حتی به یه نفر دیگه هم اجازه نمیداد که همچین حرکتی انجام میده، خودش داره این کار رو انجام میده. یادمه که اون موقع با یه روانشناس در ارتباط بودم، زنگ زدم بهش، باهاش تماس گرفتم و بهش گفتم آی فلانی ما دعوا کردیم و من تمام وسایل خونه رو خورد کردم. بعد بهم گفت آفرین کار خوبی کردی، اصلا اشکال نداره. بهش گفتم که اشکالی نداره ولی این آدم منو به جایی رسونده که همچین کاری کردم و من دیگه نمیتونم تحملش کنم. من به مرز جنون رسیدم. جلوی بچه‌م دعوا می‌کردی؟ متاسفانه ماها شاهد همین دعوایی بود. چهار ماه طول کشید تا کار طلاق انجام بشه و اون 4 ماه وحشتناکترین روزای زندگیم بود، به خاطر اینکه داشتم یه کاری رو انجام میدادم که خانواده‌ام نمیپذیرفتن، برای اطرافیانم سنگین بود و کاملا تابو بود. من تو خانواده‌ام اولین زنی بودم که داشتم طلاق میگرفتم. خانواده پدریم 10 سال زندگی مشترک کرده بودیم و 29 سالگی من جدا شدم. حتی بچه‌رم خودش اذعنتش رو داد به من و گفت من اصلا بچه رو نگه نمیدارم. مادرت نگفت حالا بازم طلاق نگی مردم چی میگن؟ خیلی. ما جدا شدیم و
توافقی هم جدا شدیم. چند ماه گذشت، همه چیز اوکی بود تا اینکه تقریبا میتونم بگم 5-6 ماه بعدش پشیمون شد. بعد از اینکه پشیمون شد چرا؟ بعد از اینکه پشیمون شد فشار زیادی از اطرافیان رو من بود، از پدرم، مادرم، مادر بزرگم، اقوام دور، نزدیک، همسایه، دوست، چون همه اینا رو هم واسطه میکرد که من برگردم و مدام این احساس گناه رو به من میدادن که خب پس تو اگه حاضر نیستی، الان میخواد برگردی و تو حاضر نیستی برگردی، پس تو مادر خوبی نیستی، چون داری با زندگی بچت بازی میکنی و بچت میتونه پدر داشته باشه و تو داری محرومش میکنی. بعد از جداییم تو 1 سال بعدش هم همش درگیر این آدم بودم، یعنی ثانیه‌ای نبود که دیگه ما از دست این آدم رها شده باشیم. خواهش، تمنا، همه اینا گذشت. بعد از چند ماه به گوشش رسونده بودن که خب الهام میخواد ازدواج کنه. وقتی نمیدونم انگار اینو شنیده بود. نمیخواستم ازدواج کنم، ولی شاید اگر همونطوری ادامه پیدا میکرد مجبور میشدم میکنم، یعنی این ازدواج من به اجبار میشد برای رها شدن از دست اون آدم. و واقعا فکر میکردم راه دیگه ای نداره، شاید اگر ازدواج کنم بتونم از دستش فرار کنم. اونم یه مدت رفت از ایران، رفت ترکیه. یه ماهی ایران نبود و بعد از 1 ماه 40 روز دیدم که دوباره پیام گذاشته که من میخوام برگردم ایران و دوباره با هم زندگی کنیم. دیگه بعد از اینکه برگشت ایران دیگه خواهش نکرد، دیگه شروع کرد تهدید کردن. برنگردی میکشمت، برنگردی یه کاری میکنم که دیگه کسی بهت نگاه نکن، برنگردی تمام. فکر میکردی جدی بگه؟ نه واقعا. تهدیداش ادامه پیدا کرد. من شکایتم کردم بابت تهدیداش. شکایتمون یه تعهد گرفتن و رفتیم شورای حل اختلاف و تعهد گرفتن و به من گفتن خب تا وقتی که اتفاق نیفتاده ما کاری انجام نمیدیم. تهدیداشو نیومد لفظی به من بگه، میدونید چی میگم، این رو در روی من نایستاد که بگه. از طریق SMS تهدیدا رو برای من فرستاد و من خب مدرکشو داشتم، اما تهدید لفظی رو اتفاقا میرفت با خانواده‌ام، چون اونا باز از من آرومتر بودن و دست پایین‌تر میگرفتن و خانواده‌ام به من نمیگفتن. من اصلا اطلاع نداشتم که مثلا این اومده جلو در خونه ما و با مادرم صحبت کرده و یا مثلا به مادرم گفته که مثلا اگه الهام مثلا برنگرده من چه بلایی سرش میارم، یا مثلا میرفت خونه جلو در خونه دایم مثلا به دایم میگفت و به من نگفته بودن. میگم هیچ کس فکرش رو نمیکرد. شاید نمیدونم یا به خاطر این بود که اون آدم انقدر جدی نمیگرفتیم یا اسید پاشی رو انقدر جدی نمیگرفتیم. 4 ماه از تهدیداش گذشت. اومد محل کارم و من یه دفعه دیدم صدای بسته شدن در ساختمون اومد. یه همکار دیگه هم داشتم، خبر نداشت که من همکار دارم، فکر میکرد تنهام. ما حراست و نگهبان اینام نداشتیم، شرکتی کوچیکی بود. این اومده بود تو، بعد من یه لحظه صدای در رو شنیدم، بعد از اون دیدم که جلوی من ایستاده. زمستون بود، بارون میومد، کاپشن زیپ کاپشنشو تا اینجا کشیده بود بالا، دستکشای چرمی دست کرده بود و یه کیف هم اینجوری، یه کیفی که حجیم بود انداخته بود رو دوشش. من یه دفعه‌ای بهش گفتم که تعجب کردم که چرا اینجا، گفتم برای چی اومدی اینجا؟ گفت که اومدم باهات صحبت کنم. بهش گفتم که خب برو بیرون تو حیاط، من میام با هم ببینم چی شده. رفت بیرون.
یه بارون خیلی شدیدی می اومد همون روز. در بستم رفتم بیرون، دیدم که نمیشه زیر بارون ایستاد. ماشین من تو حیاط شرکت پارک بود. بهش گفتم بشین تو ماشین با هم صحبت کنیم. من پشت فرمون بودم، اون طرف نشسته بود. همین که نشست تو ماشین به من گفت که شنیدم که میخوای ازدواج کنی. اصلا به صورتش نگاه نمی‌کردم، من کاملاش اینجوری مثلا روبرو رو می‌دیدم. من یه لحظه حرکت دستش رو که دیدم یه چیزی از تو کیفش در آورد، فهمیدم اسیده. خیلی راحت شیشه اسید رو گرفت رو سرم. تنها کاری که تونستم تو اون لحظه بکنم این بود که سرمو چرخوندم و دستامو گرفتم جلو صورتم. من در ماشین رو باز کردم، خودمو پرت کردم پایین. توی چند ثانیه مثلا یه لحظه به خودم اومدم، دیدم در باز کرده داره میره. شروع کردم دویدن سمت سوله کارگرا. در رو باز کردم و شروع کردم داد و بیداد کردن که آی فلانی بیاید، رو من اسید ریختن و اینا. کارگرا که منو دیدن یه لحظه خشکشون زده بود. تو همون چند ثانیه صورت من کاملا سیاه شده بود. اینا اومدن بیرون و با یه حالت وحشتناکی به من نگاه کردن و خانم سلطانی چی شده؟ چرا این شکلی؟ نمیدونم. بهش گفتم آره رو من اسید ریختن رو. این صدای داد و بیداد و حرفای ما رو که شنید، از در شرکت بچه‌ها که اومدن بیرون دیدنش، از در شرکت دوباره برگشت. انگار که نمیدونم پشیمون شد یا چه اتفاقی تو اون لحظه افتاد. دوباره برگشت و گوشیشو در آورد و بعدا متوجه شدم که گوشیشو در آورده بود و داشته لایو میگرفته و شروع کرد دویدن سمت من و همینطوری که داشت میدوید و گوشی دستش بود میگفت که این به من خیانت کرده. من فهمیدم که داره برمیگرده، اینجوری داره میدوه، این الان دوباره یه بلای دیگه سر من میاره. دویدم تو سوله، اینم اومد تو سوله همینطوری دنبال من میکرد. همینطوری داشتیم میدویدیم، یکی از کارگرا که خودم آورده بودم این سر کار که هم محله ایمون بود، اون بنده خدا میدونست و بهش گفتم آی فلانی من دارم کور میشم. رفتم پشت سرش و یکی اینو میله گرفته بودن دستشون که فقط بتونن اینو دورش کنن که حالا سمت خودشون و سمت من مثلا نیاد. اینو یه خورده چیزش کرد، از من دورش کرد، یه فاصله بین ما افتاد. من از همون در سریع رفتم بیرون دویدم رفتم سمت یه آشپزخونه بود برای کارگرا. رفتم سمت اون آشپزخونه، همه کارگرای زنمو فرار کرده بودن، رفته بودن تو در بسته بودن. در رو باز کردم و به همکارم گفتم که سارا من دارم کور میشم، چشم داره کور میشه. گفت که الهام زنگ زدیم. گفت الهام زنگ زدیم آتش نشانی و گفتن که فقط آب بریزید و زنگ زدیم آمبولانس داره میاد. خب اونجا هیچ آبی هم نبود. یه تانکر کوچیک داشت، یه منبع کوچیک داشت که به زور شیر آب باز میکردی اگر بعد 10 دقیقه یه لیوان آب پر میشه. یه شیر آب باز کردم، 2 تا مشت اینجوری فقط زدم تو صورتم، چیز صدای آمبولانس رو شنیدم. اولش که کاملا هوشیار بودم، حرفاشون رو میشنیدم. بعد شنیدم که دکتر گفت که خب نیمه بیهوشش کنید، کمتر درد بکشه. تمام اون مدت چشامو اینجوری بسته بودم، فشار میدادم و اصلا نه نگاه میکردم که کجام، نه نگاه میکردم که داره چه اتفاقی میفته. اصلا باز نکردم چشمامو و فقط صداهاشون رو میشنیدم. شستشو دادن، لای ملافه پیچیدن، فرستادن تهران. بیمارستان سوختگی انقدر وحشتناکه، میتونم بگم که آخر دنیاست بیمارستان سوختگی.
از فرداش دیگه همش تعویض پانسمان و درد و یه جوری شبیه شکنجهگاه. هم درد جسمی رو داری تحمل میکنی، هم به این فکر میکنی که خب بر صورتت قرار چه اتفاقی بیفته. من واقعا نمیدونستم. من 2 ماه اونجا بودم. این 2 ماهی که اونجا بودم هیچ ذهنیتی از سوختگی نداشتم. من نمیدونستم که بعدش قرار چی بشه. به این فکر میکردم خب حالا بعد از 1-2 ماه که من قراره از اینجا برم، یا این عمله که دارن انجام میدن یا هر اتفاقی داره میفته قرار خوب بشه. چشم راستم بینایی نداره. خب دستام خیلی آسیب دید و خب این قسمت هم که ابرو مو از بین رفته متاسفانه قابل برگشت نیست، قابل حتی کاشت و اینام نداره، چون بافت زیرش کاملا تخریب شده و جواب نمیده پوست دیگه، امکان ترمیمش وجود نداره. من طی 2 سال بعدش حدود 15-16 تا جراحی انجام، فکر کنم 16 تا یا 17 تا جراحی انجام دادم و بعد خب جراحیامو رها کردم، رفتم سر کار. تقریبا 1 سال و نیم مشغول کار بودم، 1 سالی دوباره. بعد از 1 سال یه جراحی دوباره انجام دادم تابستون همین امسال. تقریبا فکر کنم 17 تا در کل 17 تا 18 تا جراحی انجام دادم که خب بیشترش هم روی صورتم بوده، روی پلکم، روی گوشم و قسمت‌های مختلف صورت. ذره ذره هر بار پیوند شده، هر بار ترمیم شده، هی تغییر کرده. چه کار کرد؟ اونو همونجا توی سوله کارگرها در روش بسته بودن و زنگ زده بودن پلیس اومده بود همونجا گرفته بودش. نوید بعد از 2 ماه که خب اومد بیرون از زندان، یه چند ماهی بود، 1-2 ماهی فکر میکنم تو خود گرمسار بود. این زمزمه اسیدپاشی تو شهر پیچیده بود. خاطرم هست که یه روز جمعه بود و یه دفعه اومدن گفتن که نوید و شاهرگش دور میدون زدن، مثل اینکه چند تا از بچه‌های گرمسار که حالا خبر شنیده بودن که این آقا اسید پاشی کرده و اینا، که بعدن توی اظهارات دادگاهشون هم گفته بودن که آره ما غیرتمون اجازه نمیداد که اسید پاش تو شهرمون برای خودش مثلا بچرخه. زده بودنش، خب چیز خاصی هم نشده بود، یعنی رسونده بودنش بیمارستان و حالا دوخته شده بود، دوره کارش انجام دادن، چیزش هم نشده. شکایت هم کرده بود از اون آقایونی که این کار کرده بودن و دیه دادن بهش، فکر کنم 7-8 تومن دیه گرفته بود یا پول گرفته بود که مثلا رضایت بده. بعد دیگه کلا از گرمسار رفت. اون زودتر به دیهش رسید. اون سر به موقع سر 1 ماه نشده دیهشو گرفت. الان حکمی براش بریده شده؟ نه، پرونده تو بازپرسیه. وثیقه‌ای هم که گذاشته بود به نفع دادگاه جلب شده و به حساب دادگاه رفته و تو آخرین مرحله‌ای که ما داشتیم مال چند ماه پیش بود، قاضی گفته بود که من به هیچ عنوان رأی صادر نمی‌کنم، به خاطر اینکه در جرم‌هایی که اعدام و قصاص هست باید حتما مجرم حضور داشته باشه و ما حکم غیابی نمیدیم. کار خاصی انجام نمیدن برای پیدا کردنش. نمیدونم چرا، واقعا یا به خاطر اینکه این مسئله از یه جای دیگه‌ای داره حمایت میشه، یعنی در بطن خودش داره حمایت میشه. میدونین چی میگم؟ یعنی اسید پاشی شاید اونطوری که لازمه با مجرمش برخورد نمیشه و خب مسلما تو
دادسرایی که این آدم رو به اون شکل آزاد کردن هم مسلما پیگیر نخواهند شد که اون آدم برگرده و ما هرچی سعی کردیم که حداقل پرونده از گرمسال بیرون بره تا بتونیم توی جای دیگه مثل مرکز استان پیگیری کنیم. متاسفانه هی برگشت خورد به همون گرمسار و گرمسار هم کاری انجام نمیدن. تعریف کن با انجمن حمایت از قربانیان اسید پاشی چجوری آشنا شدی؟ گفتن این همچین جایی هست و به بچه‌هایی که حالا این اتفاق براشون افتاده کمک میکنن. من یه تماس گرفتم و یه قراری گذاشتیم. اولین بار من آقا محسن رو تو بیمارستان لبافی نژاد دیدم. رفته بودم اونجا برای چشم پزشکی و آقا محسن زحمت کشیده بودن با یکی دوتا دیگه از خانم‌ها اومده بودن اونجا و ما اولین بار همدیگر رو اونجا دیدیم. انجمن رو معرفی کردن، رفتم اومدم. همدردها رو پیدا کردن خیلی خوب بود و کنارشون دیدن قدرتشون. دستی مثل آقا محسن وقتی دیدم که خب با اون حجم از سوختگی، با اون حجم از درد انقدر قشنگ داره زندگی میکنه، واقعا برام یه الگو شد و به این فکر کردم که خب اگر این آدم بعد از 10 سال داره انقدر قشنگ کنار اومده و داره زندگی میکنه، خب منم میتونم. کمکم کردن، یه سری فعالیت ها رو شروع کردیم. یه نمایشگاه گذاشتن، من یه تابلو بردم برای نمایشگاه، از چهره خودم بود. یه نمایشگاه دیگه، نمایشگاه ملی جشنواره ملی همام بود، تابلومو اونجا هم بردم و بعد از اون توی نمایشگاه دیگه تو ترکیه بود تابلو بردم. بعد یواش یواش کار مدلینگ انجام دادیم به کمک بچه‌ها. بعد تئاتر انجام دادیم. سعی کردیم که حالا یه سری کارهایی مثل گروهی انجام بدیم. کلاسای مشاوره داشتن، کلاسای نمیدونم سفالگری داشتن، اینو داشتن. خیلی خوب بود، میرفتیم میامدیم و خیلی خیلی تو روحیه‌مون تاثیر گذاشته بود. خیلی خوب بود و واقعا به من کمک کرد. یه مشکلی که ماها داریم اینه که به خاطر اینکه چهرهمون تغییر کرده به چشم مردم آشنا نیستیم. این چی میگم؟ اونم یه بخشش به خاطر اینه که شاید اکثر کسانی که این اتفاق براشون میفته خودشون رو پنهان میکنن. یعنی تمام کسانی که حالا چه با اسید چه با آتش سوختگی داشتن و صورتشون تغییر کرده، مخصوصا خانم ها خودشون رو سعی میکنن پنهان کنن، گوشه‌گیر میشن، خونه نشین میشن و این به خاطر اون نگاه مردم تو جامعه. وگرنه خب به خود که ما مشکلی با خودمون نداریم. هم قبل از اینم همین الهام بودم، بعدش هم همینه، مشکلی با خودمون نداریم. چیزی که اذیت میکنه نگاه مردمه. من به اولین چیزی که فکر میکردم اینه که خب چشم مردم عادت کنه، چشم مردم به دیدن کسی که صورتش سوخته و ممکنه ابرو نداشته باشه، چشم نداشته باشه، بینیش مشکل داشته باشه، لبش کج باشه و هر چیز دیگه، چشمشون عادت کنه به دیدن همچین تصاویری. استانداردهای زیبایی رو ما بشکنیم. اینکه مثلا بگیم کسی که حتما به این شکل باید باشه که ما الان داریم خیلی شدید مثلا توی جامعهمون میبینیم. اگر لبش اینجوری باشه قشنگه، اگر مژه هاش اینجوری باشه قشنگه، اگر ابروش این حالت باشه قشنگه. و اومدیم یه دستگاهی درست کردیم، همه رو داریم از این دستگاه رد میدیم و همه رو شبیه هم با یک استاندارد و یک شکل اون قشنگی آدما رو داریم ازشون میگیریم. فکر میکنم شکسته شدن این استانداردها یکی دیگه از اهداف ما بود و امیدوارم که حداقل تا یه حدی انجام شده باشه.